سلام بیننده عزیز، توحید سفر هستم و تا چند دقیقه آینده سرخط خبرهای امروز چهارشنبه 6 مارس را یادداشت میکنم. وکیلان مردمی تاجیکستان میگویند بالا بردن قیمت اینترنت و قیمت گفتگوهای تلفنی کاری درست نیست. آیا با استفاده از صلاحیت‌هایشان وکیلان پیش روی امر خدمات ضد انحصاری تاجیکستان را میگیرند؟ پاسخ این سوال را در برنامه و تا کمتر از 3 ساعت دیگر خواهیم گفت. و گزارش دیگری که داریم درباره جنجال است که هنوز خاموش نشده است. بحث داغ درباره لطوکوب دختر در مرکز دوشنبه همچنان ادامه دارد. خویشاوندان جوان متهم به اوباشی و لطوکوب دختر به رادیو آزادی گفتند که هر دو جوان نیت داشتند به زودی ازدواج کنند. حالا سرنوشت جوان خورشید عزیزوف چی شد؟ موضوع گزارش دیگری برنامه خبری همین است. و خبر دیگری داریم درباره آن که همسری عمرعلی قوتوف مؤسس کشته شده گروه 24 میگوید باور ندارد قاتلان اصلی شوهرش را پیدا کردند. او که حالا با 6 فرزندش در کانادا زندگی میکند به رادیو آزادی درباره هم زندگی و هم سیاست در تاجیکستان نقل کرد. خبری درباره او هم داریم و درباره بیانیه نخستین اشرف‌الدین گدایف یکی از مؤسسان گروه 24 که حالا به هلند برگشته است و میگوید که او را با زور به دوشنبه بردند. در آستانه روز مادر و هم روز بین المللی زنان که پس فردا 8 مارس تجلیل می شود درباره مادران تاجیک یک گزارش جالب داریم. درباره یک زنی صحبت میکنیم که 35 سال باز با یک کارش فرزند را به مادر نزدیک می کند و مادر را به فرزند و والدان. تا 40 کیلوگرم بار را به افراد میرساند که هفته ها منتظرش بودند. این مادر چی کار میکند؟ خب منتظر شوید تا کمتر از 3 ساعت دیگر در برنامه خبری رادیو آزادی این گزارش را خواهید دید. درباره فوتبال هم در تاجیکستان گزارش داریم. همکاران ما در دوشنبه به سراغ فوتبال بازان تاپ 23 ساله تاجیکستان رفتند که برای مسابقات قهرمانی آسیا در سال آینده آمادگی میگیرند. البته خبرهای دیگر نیز در دست داریم که به سمع شما میرسانیم و برای همین تا کمتر از 3 ساعت دیگر در وبسایت azadi.org و هم کانال آزادی ویدیو در یوتیوب منتظر شما هستیم.